صبر کن مونا. اولین سالگردمون مبارک عزیزم. مرسی. خواهش میکنم. خیلی خوشگله. مونا من راست گفته بودم وقتی بهت گفتم که نیاز نیست همون تاریخ ازدواج کنیم که ازدواج اولم شده بود. درست میگفتم. اما جلوی لجبازی تو رو کی میتونه بگیره؟ دل منم چیزای عجیبی میخواد. همون چیزایی رو دلم میخواد که آزرا داره. شوهر آزرا، تاریخ ازدواجش. فقط دلم میخواد هر کاری بکنم که شبیه آزرا بشم. امروز اولین سالگرد ازدواجمونه. نمیتونی بیای خونه؟ بیا. الان باز دلت یه چیز دیگه میخواد. حالا که این همه اتفاق افتاده، چرا یه دروغ دیگه نگیم؟ تو جلوی من واسه عشق دلیل میاری اما من خود گناهکارم. چه دلیلی بیارم آخه؟ هر دوتامون گناهکار بشیم؟ واقعیت اینه که وقتی روبروی هم میشینیم فقط در مورد اون حرف میزنیم. من اصلا اینجوری دوست ندارم. ما دوتا تو هم دیگه آزرا رو میبینیم. تو وقتی به من نگاه میکنی آزرا یادت میاد و من وقتی تو رو میبینم گناهام و معصومیت اون یادم میاد. اگه امشب بتونی بیای پیشم میتونیم اون از زندگیمون کنار بذاریم. ببینم تو میتونی هر دوی ما رو داشته باشی و بازم خوشحال باشی. پاشو بریم.